اونچه که در مقابل چشم دنیا داره اتفاق میفته شبیه افسانه است. واقعا اگر در تاریخ ما میخوندیم خدشه میکردیم، باور نمیکردیم که یک دستگاه جنگی عظیمی مثل آمریکا به کمک یک دولت ظالم خونخواری مثل رژیم صهیونی بیاد، این رژیم اونقدر سفاک و بیرحم باشه که از کشتن 15,000 کودک در ظرف حدود 1 سال و چند ماه ابا نداشته باشه. اون قدرت هم اونقدر بی‌اعتنای به مفاهیم انسانی و بشری باشه که به این رژیم سفاک بمب‌های سنگرشکن رو بده تا خانه اون کودک‌ها و بیمارستانی که اون در اونجا بستری هستن رو بمباران کنه. این اگر تو تاریخ بود مطمئناً باور نمی‌کردیم، می‌گفتیم لابد یه گوشه ایشه اشکالی داشته. امروز مقابل چشم ما این اتفاق افتاد.